أين الرجال؟ به نام الله ستایش مر الله را. درود و سلام بر پیغمبر الله، عائله ایشان، صحابگانشان و تمام پیروانشان. و برنامه امروزه ما همراه با کلام بی‌پایان الله متعال بشر یعنی بشارت ده نامیده می شود. الله متعال می گوید و به صبر کنندگان بشارت ده و به اطاعتکاران بشارت ده. صبر کنندگان و اطاعتکاران آن مؤمنان می باشند که تقدیر الله را قبول دارند. آنها کسانی هستند که آدمان را نادیده نمیگیرند و وظیفه برایشان گذاشته شده را با بهترین طرز اجرا نموده و فرمانهای الله سرخم میشوند. دلهای این مؤمنان نرم و مطمئن به وعده الله هستند. از این رو الله متعال آنها را با باغ‌های بهشت که میانشان دریاها جاری است خوشحال می‌گرداند و به آنها بشارت می‌دهد که در این دنیا پیروز، استوار و بزرگ گردند. او تعالی به آنها عاید حکمرانیشان، عزت و خلافت و امنیتشان خبر خوش می‌دهد. تمام چیزهای مذکور هدفهای محسوب می‌یابند که انسان می‌کوشد در این حیا به آنها نائل شود. از این رو به بشارت الله تنها صابران و اطاعتکاران نائل می‌گردند و آن عامل پرزور است که به ادامه فعالیت پهن دعوت و صبر در پس سر کردن دشواری‌ها قوت می‌بخشد. قوت این بشارت از قوت بشارت دهنده که آن الله است برآمده می آید. اگر او چیزی را وعده کند حتما به وعدهش وفا کند و او هدفهای مؤمنان سعی کننده را عملی می سازد. سیمای بشارت مؤمنان از سوی الله متعال به آن تکمیل می یابد که او تعالی کافران و منافقان را به عذاب المناک روز قیامت بشارت داده است. این چنین این سیما با خبر ناکامی و شرمساری آنها در این حیات تکمیل می یابد که این باز هم مؤمنان را وادار به آن می سازد که بهر به دست آوردن پاداش بیشتر سعی و کوشش کنند، زیرا آنها به پیروز شدن الله متعال، عزت یافتن دین او و بنده های اطاعتکار و صابر او و در عین وقت به ناکامی و خواری کافران و منافقان باوری دارند. با همین سیمای بشارت در این حیات در ذهن مؤمنان مکمل گشته آنها به وعده الله مطمئن می شوند و در انتظاری اجرای این وعده زندگی کرده با اراده و کوشش دوچند دعوت را پهن می نمایند. به الله برای خود و شما استغفار می گویم. السلام علیکم. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд و бардавом бароянд, ба зер кардани тукмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта дар шабакаи мо обуна шавед ва видеоҳои моро ба дигарон бирасонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.